فکر کنید مثل همیشه توی اتاقتون دراز کشیدید و منتظر این هستید که بخوابید، ولی به جای اینکه به خواب فرو برید به یک بار میبینید که از بدن خودتون خارج شدید و حالا در یک دنیای دیگه دارید سیر میکنید و اتفاقاتی براتون میفته که هیچ توضیح منطقی براش وجود نداره. ما امروز در خدمت عزیزی هستیم که این اتفاق براشون افتاده و ازشون میخوام که به صورت کامل برامون تعریف کنن که چه دیدن. نمیتونن صورت خودشون رو نشون بدن و معذورن از این کار، و امیدوارم که این شرایط رو به هر حال درک کنید. یک نکته دیگه، اگر تجربه نزدیک به مرگ و یا تجربه خروج از بدن دارید، حتما برای این آیدی پایین ارسال کنید و تا آخر ویدیو رو همراه ما باشید. خانم سادات، ما در خدمت شما هستیم. سلام عرض میکنم حضور بینندگان و شنوندگان برنامه‌تون. من از طریق کانال یوتیوب با شما آشنا شدم، بسیاری از ویدیوهاتون رو دیدم و مایلم که تجربه خروج روح از بدنم رو در اختیارتون بذارم. بسم الله الرحمن الرحیم. روایت من به 2 قسمت تقسیم میشه: ابتدا خروج از بدن و بعد از اون مشاهده مرگ تو اون حالت. من دراز کشیده بودم، یک باره از توی بدنم خارج شدم و خودمو توی خیابون دیدم. خیابونی نزدیک 17 شهریور، منزل یکی از دوستان به نام زهرا. اونجا دیدم خودمو. اونجا تو همون خیابون به من نشون داده شد که باید از 3 تا زهرا تو زندگیم بگذرم برای سعادتمند شدن. یعنی این 3 تا زهرا انگار مانع سعادتمند شدن من باشن. کنار منزل همین یکی از این زهراها بودم. وقتی قبول کردم که از این 3 تا زهرا بگذرم، تو همون حالت سوار تاکسی شدم. قسمت جلوی تاکسی نشستم کنار راننده و تو خیابون 17 شهریور شروع کردیم بیاین سمت منزلمون. منزل ما توی تهران 9 هستش. منزل همین زهرا دوستم تو خیابون 17 شهریور بود. همینطوری داشتیم توی خیابون با تاکسی می اومدیم، یهو تاکسی سرعت گرفت و اینم بگم که خیابون 17 شهریور به این صورتی که الان هست نبود. حالت یه بیابون بود، بیابونای اطراف بهشت زهرا که با ماشین میریم بیابونه، حالت بیابون بود. یعنی ساختمون سازی نبود، مغازه ها نبودن، اطرافو که نگاه میکردی فقط بیابون. ما در امتداد این اتوبانی که دور و بر بیابون بود داشتیم میرفتیم. تاکسی یهو سرعت زیاد شد. من دست پاچه به راننده میگفتم آقا لطفا یکم آرومتر برین، اما ایشون حالا به هر دلیلی با سرعت میرفتن. همینطور که داشتن میرفتن یهو تو همون اتوبان جلوی ما یه دیواری، حالت دیوار مانندی ظاهر شد. و محکم این تاکسی خورد توی دیوار. تاکسی خورد تو دیوار، هم وسط اتوبان بود دیوار. خورد تو دیوار، من و راننده تاکسی هر دومون مردیم. یعنی من خودم رو دیدم که سرم خورد به داشبورد، خونا رو دیدم. بعد دوباره من از تاکسی خارج شدم، ولی خودم رو تو تاکسی داشتم میدیدم که همینطوری سرم رو داشبورده، خونارم دیدم که دیگه مردم. از تاکسی که خارج شدم، کنار اون دیواری که راننده تاکسی خورد بهش یه غار تونلی دیدم، همونجا توی اتوبان. یه حالتی بود انگار دارن توی غاری یه تونلی میسازن اما نیمه ساخته. در ابتدای ورودم به غار تونل من دیگه تو خیابون 17 شهریور نبودم. منزل خواهرم اکباتان، شهرک اکباتان بود. من
یه چندین سالی اونجا رفت و آمد داشتم. بدو ورود من به غار تونل مترو اکباتان بود به سمت منزلمون. یعنی من اومدم تو مترو اکباتان، داشتم به سمت منزلمون میرفتم، ابتدای ورودم به غار تونل بود. 4-5 نفر خانوم و آقا پشت سر من بودن، یعنی تو ابتدای ورودم. همین که پا گذاشتم بیام تو مترو، یهو دوباره شد غار تونل. یه تونلی بود که هنوز سنگلاخ بود، یعنی هنوز آماده نشده بود برای ساختن. اون قاره نیمه ساخته بود، تیراهن بود، کفش هنوز سنگلاخ تونل بود، مرطوب بود، سنگای درشت بود، اما کناره های غار رو داشتن می ساختن، هنوز ساخته نشده بود، نیمه ساخته بود. من وارد این تونل شدم، به این 4-5 تا آقا و خانمی که پشت سرم بودن گفتم که شما یا علی علیه السلام گویان پشت سر من بیایید. این بند خدا پشت سر من داشتن می اومدن و یا علی میگفتیم، یا علی میگفتیم، پشت سر هم داشتیم می اومدیم. تقریبا شاید نیمه های راه اومده بودم که یهو پایین پامو نگاه کردم. پایین پامو که نگاه کردم یه حالت، یه آب، نمیتونم بگم آبگیر، آب نمای خیلی کوچولو به قطر 7-10 سانت و طول حدوداً 20 سانت، خیلی کوچولو. یعنی این قطر 7-10 سانت بود، طولش همش 20 سانت بود. یهو اومدم عقب، تردید کردم که پامو بذارم روی این آب کوچولو. برگشتم عقب، دوباره که نگاه کردم دیدم یه دره‌ایه که از طول و عرض و ارتفاع بی نهایته. یعنی نه پایینش مشخص بود، نه طولش مشخص بود، نه عرضش. خیلی بزرگ، خیلی بزرگ. دیگه با هول اومدم عقب، باز که مجددا خواستم از روش رد بشم، همون آبنمای خیلی کوچولو بود. خیلی راحت از اون آبنمای رد شدم و به مسیرم ادامه دادم. همینطوری این آقا و خانم پشت سر من یا علی میگفتن، خودم یا علی میگفتم، میومدم تا رسیدم به انتهای این غار تونل. موقعی که با راننده تاکسی میومدیم هنوز نمرده بودم، اونجا عصر بود. اما غار تونل به انتهاش که رسیدم حالت بعد از ظهر بود، هنوز خیلی اون گرگومیش عصر نبود، هنوز هوای روشن بود، 3-4 بعد از ظهر بود، حالت اون موقع از روز بود. من به انتهای غار تونل رسیدم، روبروم منظره یه دریا یا یه اقیانوس خیلی بزرگ رو دیدم. ابتدای این دریا یا اقیانوس آروم بود، وسطاش مواج بود. این صحنه رو دیدم، به سمت راستم اومدم، تو همین ادامه دادم، به سمت راستم اومدم. یه سری آدم اونجا بودن، هم آقا بودن هم خانوم. اینا رو هم دیدم و همونطوری که در امتداد این غار تونلی که تموم شده بود، من کنار ساحل این دریا داشتم به راهم ادامه میدادم. یه 4-5 متری 5-6 متری که رفتم دیدم که حالت یه پلکانی هستش اونجا از سنگای، همه قلوه سنگای کنار دریا درشت یه پلکانی اونجا هستش. از اون خیلی هم ارتفاع زیادی نداشت، شاید حالت مثلا 4-5 تا پله. اومدم بالا، من این 4-5 تا پله رو که اونجا دیواری بود اومدم بالا، با یه دروازه مانند مواجه شدم. یه دروازه مانند بود، هنوز آقایون و خانومایی بودن پشت سر من و من توی دنیا به خاطر حالا مسائل تکامل و اینا خب اذیت زیاد شدم، اونم صرفا به خاطر تکامل انسان دیگه. ما حالت بیمار داشتیم، از ما مرده هایی بودیم، امواتی بودیم که حالت بیمار از این دنیا خارج شده بودیم. و در این دروازه که باز شد یه سری پرستار
به استقبال ما اومدن. همه اونایی که من باهاشون بودم و اون آقایونی که خانوما و آقایونی که پشت سر من بودن همه حالت بیمار از دنیا خارج شده بودن. این در دروازه مانند باز شد، این پرستارا به استقبال ما اومدن. چند تاشون خانوم بودن، خانوما رو از خانوما استقبال میکردن، چند تاشون آقا بودن، از آقایون استقبال میکردن. بعد مثل پرستارای بیمارستان تن اینا لباسای سفید پرستاری بود. خانوما یه سریاشون مقنعه های سفید داشتن، با مقنعه های سفید اومدن، یه سریاشون مقنعه های سرمه‌ای داشتن مثل پرستارا، ولی آقایون سرتاپا سفید بودن. آقایون سرتاپا سفید بودن و به استقبال آقایون، خانوما هم به استقبال خانوما. همین به محض اینکه رسیدم به اون درگاه بخوام برم داخل، از همون پرستاری که اومده بود به استقبال من پرسیدم که اینجا دارالسلامه؟ یعنی قبلش به هم آگاه شد که اومدم دارالسلام، ولی از اون پرستار پرسیدم و ایشون حرف منو تایید کرد. یه حالتی میخواستم ببینم که این آگاهی که به من رسید درست بود یا نه، و اون پرستار حرف منو تایید کرد. ایشون راهو به من نشون میداد، اونجا رو به من میخواست نشون بده. بعد که با هم وارد شدیم، من وارد یه جنگلی شدم، وارد یه فضای سبزی شدم. یه دست درختای بلند سبز تیره، انبوه درختا، فضای اول صبح و اول عصر بود، اما کاملا روشن، اما خورشیدی وجود نداشت. یه فضای کاملا روشنه بدون خورشید. هوا انگار نمناک بود، اما شبنمی وجود نداشت. من عرض کردم تو صحبت‌های قبلم با آقای باقرزاده که فروح و ریحان و جنت و نعیم، یعنی واقعا فضای روح و ریحان و جنت بود که تو این دنیا ما نداریم، اصلا این فضا اینجا نیستش. و اینکه فضا کاملا خالی از هر آلودگی بود، هم آلودگی های فیزیکی و هم آلودگی های معنوی و روحانی. یعنی نه کوچکترین غباری تو اون فضا بود و نه کوچکترین رذائل اخلاقی تو اون فضا بود. ببینید من تا قبل از این وقتی تو هوای دنیا نفس میکشیدم، این سنگینی هوا رو حس میکردم. تو محرم سنگینی هوای محرم رو حس می‌کردم، تو کربلا سنگینی فضای کربلا رو حس می‌کردم، اما متوجه این نمی‌شدم که این سنگینی از چی نشأت گرفته شده. اونجا که رفتم فهمیدم این سنگینی به خاطر موجای منفیه، رذائل منفی که بعد این رذائل و موجای منفی که الان توی دنیای ما هست بی‌نهایته. اونجا کاملا خالی از این رذائل بود، فضا روح و ریحان بود، پاک. من وارد این فضا شدم و با این خانوم شروع کردیم به قدم زدن توی دارالسلام. بعد اونجا مثل جنگلای ما نبود که خس و خاشاک داشته باشه، درخت‌ها هرس نشده باشن، گیاها زرد و سبز، کاملا سبز تیره مخملی. یعنی یه جنگل شیک، یه جنگل شسته رفته، یه جنگلی که در نهایت پاکی و زیبایی و آراستگیه. کوچکترین فضولاتی تو این جنگل، کوچکترین شکستن شاخه‌ای، کوچکترین زرد شدن برگی، کاملا سبز تیره مخملی بود. ما توی همچین فضایی با هم رفتیم با این خانم. اونجا حالت یه دالان مانندی بود، 1000 تو اگه بخوام تشبیهش کنم مثل 1000 تو میمونه، قرفه بود، حالت
اتاق بود که سفید بود، با پرده، با یه پرده های حالت خیلی ظریف. پرده ها خیلی ظریف بودن اما پیدا نبودن از پشت. اینا بسیار لطیف و ظریف و سفید اما پشت پیدا نبود. این دالان، این 1000 تو که آدمایی توش بودن، همین آقایون و خانومای سفید پوش و اینا توش بودن، مشغول کار بودن. این پرده ها جدا کرده بود اینا رو، حالت قرفه این قرفه ها رو از هم جدا کرده بود و زندگی میکرد اونجا، مشغول کاراشون بودن، همه مشغول بودن، یعنی یه نفر ایستاده نبود، همه مشغول بودن. بعد این خانم داشت اونجاها رو به من نشون میداد. آروم آروم از اونجاها میگذشتیم، با هم صحبت میکردیم. متاسفانه من اصلا صحبتامون رو یادم نیستش که چیا گفتیم، ولی تو طول مسیر دائم با هم صحبت میکردیم. من تو طول مسیر صحبتامون اصلا یادم نیست تا اینکه رسیدیم به یه مکانی که نزدیک در دارالسلام بود. یعنی یه جورایی دور زدیم اومدیم دوباره نزدیک در دارالسلام. مثلا اندازه 6-7 متر من با در دارالسلام فاصله داشتم. اون کنار یه خیمه سفیدی بود، اون کنار میگم ماه جمادی بود، اون کنار یه خیمه سفید همونجا اون حوالی بود و داخل اون خیمه شمع روشن بود. داخل اون خیمه شمع روشن بود. یه حالت حزنی به من دست داد. آگاه شدم که اینجا برای عزای حضرت زهرا سلام الله این خیمه برپا شده. بعد یهو جا خوردم. به اون خانم گفتم که مگه اینجا هم برای حضرت زهرا فاطمیه میگیرن؟ گفت بله، این بالا هم برای حضرت زهرا مراسم فاطمیه هستش. اینجا سیر من تموم شد. سیرم تموم شد و به بدنم برگشتم. ببینید زمانی که من به بدنم برگشتم تا چند وقت حال اون فضا رو داشتم، یعنی تا چند وقت با این دنیا بیگانه بودم، نفسم تنگ بود. نفس کشیدن تو این دنیا انگار که یکی دستشو بذاره رو گلوت، یه منفذ خیلی باریکی تو برای نفس داشته باشی. در ابتدای برگشتن از سیرم که کاملا نفسم گرفت، ولی رفته رفته این حالت تنگی نفس داشتم، یعنی نمیتونستم اینجا نفس بکشم به خاطر شدت هم آلودگی های فیزیکی هم آلودگی های معنوی و بیشتر به خاطر آلودگی های معنوی. تا یه مدت زیادی سینه من تنگ بود، راه نفسم تنگ بود، میتونم بگم چند ماه. بعد از چند ماه کم کم نفس کشیدن تو این فضا، تو فضای دنیا دوباره برام عادی شد، نه اینکه نفس کشیدن برام راحت شد. ببینید من الان دوباره تو بعضی قسمت‌های شهر تهران که میرم دوباره همونطوری نفسم میگیره، دیگه نمیتونم نفس بکشم، یعنی نفسم حسابی تنگ میشه، مثل اولی که از سیر برگشتم نفسم تنگ میشه. تو بعضی جاها نباز مثلا حالم بهتره، ولی تو بعضی جاها دوباره همون جوری یادم میفته ببین دوباره نفسم گرفت. اینم برای برگشتم. این موضوع مربوط به چند سال قبل میشه؟ فکر میکنم حدود 7-8 سال قبل این حالت برای من اتفاق افتاد. هول هوش 95-96 درسته؟ تقریبا بله. حالا به این فکر کردید که چرا این اتفاق براتون افتاده؟ یعنی به این فکر کنید که به خاطر این نکته بود که این تجربه برای شخص من اتفاق افتاد. تا حالا شده این اتفاق براتون بیفته و اون نکته اگر بوده چی بوده؟ بله 2 تا دلیل داره. اولش اینه که من همیشه برایم سوال بود که خدایا چرا عزای خانم حضرت زهرا سلام الله علیها طولانی مدته
و این اتفاق ماه جمادی الاول برای من افتاد. خانم حضرت زهرا ماه جمادی الثانی شهید میشن. خدا میخواست به من نشون بده که ما خواستیم، این خواسته ماست که برای حضرت زهرا سلام الله علیها طولانی بشه این مدت، این دوره. و دوم این که خب من نمیدونستم که باید از این 3 تا زهرا بگذرم، این 3 تا دوستم که زهرا بودن تو زندگیم باید بگذرم تا به سعادتمندی برسم. و اگر که تیزبین باشین متوجه شدین من از 3 تا زهرا اول سیر گذشتم، آخر سیر به خانم حضرت زهرا تموم شد. اینکه بعد اینو آگاه شدم که باید از این 3 تا زهرا بگذرم که به خانم حضرت زهرا برسم. بسیار عالی، خیلی ممنونم، خیلی متشکرم که همراه ما بودید، این ویدیو رو دیدید. حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید. اگر تجربه‌ای دارید، تجربه خروج از بدن، تجربه نزدیکی به من، حتما برای ما ارسال کنید و بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این 2 تا ویدیویی که اینجا هست رو تا آخر ببینید.